اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. حاضرین گرامی، با کمال افتخار و صمیمیت تمام مردم شریف کشور از جمله ساکنان پایتخت تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار شهر دوشنبه و کل هموطنان برون مرزی امان را و مناسبت جشن مبارک و مقدس ملی امان 26 سالگی استقلالیت دولتی صمیمانه تبریک گفته و هر فرد خودآگاه و خودشناس مملکت بخت و سعادت و دستاوردهای روزافزون آرزو می‌نماید. استقلالیت و آزادی در سرنوشت ملت تاجیک گردش کلی به وجود آورد و آغاز مرحله صفتا نوی تاریخی گردید.
مرحله نو در نزد مردم تاجیکستان اجرای وظیفه بسیار پرمسئولیت تاریخی، یعنی بنیاد دولت متمدن جوابگو با منفعت‌های خلق و کشور و ایجاد ارکان دولتداری معاصر را به میان گذاشت. در ظرف 26 سال ما به شرافت زحمت صافدلانه خلقمان در راه تأمین رشد سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی مملکت به نتیجه های نمایان نائل گردیدیم. در این دوره برنامه مکمل اصلاحات کلی سیاسی و حقوقی را تطبیق نموده برای رشد اقتصادی زمینه مساعد فراهم آوردیم. در ساحه‌های حیاتاً مهم کشور از جمله صنعت و انرژتیک، نقلیات و کمونیکاسیا، کشاورزی و بخش‌های دیگر به دستاوردهای نظررس موفق شده. در ساحه‌های اجتماعی بخصوص علم و معارف و تندرستی و فرهنگ تحولات صفتی را تأمین نمودیم. صاحب استقلالی و خصوصاً سالهای اول آن برای مردم ما مرحله بسیار وزنین و آزمایش‌های سنگین بودند. کشور ما در نتیجه فتنه و دسیسه قوه‌های بدخواه داخلی و خارجی به گرداب جنگ تحمیلی شهروندی گرفتار شده. خطری از بین رفتن دولت جوان تاجیکان و پراکنده گردیدن ملت به واقعیت تلخ و دهشتناک تبدیل یافته بود. ولی مردم شریف تاجیکستان با سعی و تلاش وطن دوستانه و فداکارانه به خاطر حمایه استقلالیت جوان خود این امتحان سخت و سنگین تاریخی را پس سر نمودند. در یک مدت کوتاه ما نه تنها مشکلات زیادی بعد جنگی را برطرف کرده، صلح و ثبات را در مملکت برقرار ساختیم، بلکه برای پیشرفت با مرام کشور اساس مستحکم و با اعتماد گذاشتیم. حالا با افتخار و سرفرازی اظهار می‌داریم که همه کارهای عظیم سازندگی را که تا امروز در کشور محبوبمان عملی نمودیم به نام مبارک و مقدس استقلالیت انجام دادیم. زیرا استقلالیت برای ما رمز پایداری دولت، هستی ملت و شرف و اعتبار تاجیکستانی عزیزمان می باشد. گذشته از این استقلالیت تنتنه خیرات و اندیشه ملت سالار و کهن بنیاد تاجیک، آغاز مرحله نوین دولتداری ملی، عامل اتحاد و سرجامی مردمی فداکار و وطن دوست ما، وسیله مهمترین حفظ اصالت و هویت ملی و مهمتر از همه نشانه واضح هستی ملت به شمار می رود. با استفاده از فرصت بار دیگر خاطر نشان می سازم که در ظرف سالهای صاحب استقلالی مردم شریف تاجیکستان با وجود مشکلات و مانعهای زیاد برای حفظ و نگهداری دولت نوین تاجیکان، پیشرفت و آبادی سرزمین مقدس اجدادی و احیا نمودن و گرامی داشتن ارزش و سنت‌های ملی سهمی بی‌سابقه گذاشته‌ام. من همچون رهبر دولت همیشه با چنین خلق زحمتکش و سربلند افتخار میکنم و در این لحظه های پرجلال جشنی به خلق عزیزم سپاس صمیمی خویش را اظهار می نمایم. هموطنان گرامی، 26 سال دوران استقلالیت در مقایسه با تاریخ باستانی خلق تاجیک و حتی از نگاه های روندی بنیاد دولت معاصر
فاصله چندان طولانی نیست. صرف نظر از مشکلات و مانع‌های سخت و سنگینی که در این مدت وجود داشتند، ما توانستیم با تکیه به عقل و ذکاوت و دستگیری صمیمانه و زحمت صافدلانه مردم سربلندمان در راه اعمار دولت معاصر دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی و تشکل جامعه شهروندی قدم‌های استوار گذاریم. در طول سالهای استقلالیت توسط عملی سازی برنامه و استراتژی‌های دولتی و سفربرسازی تمام ذخیره و امکانیت‌ها، سطح و صفت زندگی مردم به مراتب بلند برداشته شد. با در نظر داشت آنکه آینده جامعه، اداره دولت و ملت حفظ کردن و افزون نمودن دستاوردهای استقلالیت از نورسان جوانان امروزه وابسته می باشد. ما تعلیم و تربیت شایسته نسل نورس را یکی از هدفهای اساسی سیاست دولت و حکومت اعلان کرده ایم. چون که بنیاد جامعه دموکراتی و دنیوی و صاحب شدن به مقام ارزنده در عرصه بین المللی به رشد سرمایه انسانی، یعنی بدون تربیت و به وای رسانیدن نسل دانشمند و صاحب معرفت و وطن دوست و آبادگر، همچنین تیار کردن کادرهای بلند اختصاص غیر امکان است. محض با در نظر داشتیم اهمیت بزرگ این مسئله، ما سال 2017 را در مملکت سال جوانان اعلان کردیم. من همیشه با عقل و ذکاوت، نیروی سازنده و حس ملی جوانان سعادتمند و وطن پرور و با ننگ و ناموس کشور، یعنی فرزندان دوران استقلال، باور دارم و با اطمینان اظهار می نمایم که آنها من بعد نیز به خاطر حفظ ارزش‌های استقلالیت چون سپر با اعتماد خدمت می کنند. هموطنان عزیز، استقلالیت دولتی در برابر آنکه نعمتی بزرگ می باشد، حفظ و تحکیم آن به دوش مردم کشور مسئولیت عظیم را نیز می‌گذارد. یکی از عامل‌های رسیدن به قدر این نعمت بزرگ و حمایه آن در ذهن و شعور هر یک صاحب وطن تشکل دادن احساس خودشناسی و خودآگاهی، وطن دوستی و وطنداری و هویت ملی به حساب می رود. امروز همه ما شاهد واقعه‌های دهشتناک و فاجعه بار در یک قطار کشورهای عالم هستیم که بر اثر شدت بی‌سابقه پیدا کردن برخورد منفعت‌های قدرت‌های جهانی و تهدید و خطرهای نو، از جمله تا رفع وسعت گرفتن فعالیت گروه‌های اکستریمیستی و تروریستی، امنیت و ثبات بعضی دولت‌های یک وقتا آرام سیاره از بین رفته است. تاجیکستان ما از لحاظ جغرافی و با در نظر داشت وضع منطقه در چارچوب برخورد منفعت‌ها قرار گرفته است. با در نظر داشت چنین وضع ناآرام و خطرزای جهان معاصر و با مقصد تامین نمودن رشد و انکشاف دولت و ملتمان، وظیفه مهمترین هر یک ما حفظ استقلالیت دولتی، ثبات و آرامی کامل جامعه و تقویت وحدت و همدیگرفهمی کل ساکنان کشور می باشد. برای حل این وظیفه ها ضرور است که هر فردی با ننگ و ناموس ملت و تمام مردم تاجیکستان سرجم و متحد باشند و در تطبیق سیاستی آبادگرانه و سازنده دولت و حکومت مملکت فعالانه شرکت نمایند.
بسیار مهم است که هر یک ساکن مملکت قیمت و ارزش آزادی و صاحب اختیاری و دولت ملی را عمیقاً درک نماید و از امکانیتی که تاریخ برای ما فراهم آورده است پرثمر استفاده برد. ما باید در خاطر داشته باشیم که تنها با داشتن دولت صاحب استقلال، وطنی صاحب اختیار و جامعه پیشرفته می توانیم در دنیای متمدن مقامی ارزنده داشته باشیم. خاطر نشان می سازم که در شرایط بسیار مرکب و پیچیده جهان معاصر ما تنها با وحدت و سرجمی، زحمت اهلانه و سعی و تلاش وطن دوستانه تمام ساکنان کشور می توانیم استقلالیت وطن محبوبمان را حمایه کنیم، دولت صاحب اختیارمان را پیشرفته گردانیم و همه نقشه و هدفهای ملیمان را عملی نماییم. در این لحظه های پرشکوه ایدانه بار دیگر کل مردمی سربلند تاجیکستان، هموطنان برون مرزیمان و همه شما حاضرین ارجمند را به افتخار جشن بزرگ 26 سالگی استقلالیت دولتی صمیمانه تبریک گفته به خاندان هر یک شما زندگی آرام و آسوده و برای کامیابی آرزومندم. بگذار صلح و ثبات در تاجیکستان عزیزمان همیشه حکمران و استقلالیت ملتی فرهنگ سالارمان جاودان و بیگزند باشد. بگذار نور خورشید استقلالیت تا ابد روشنگری حیاتی جامعه ما گردد. بگذار جشن مقدس استقلالیت برای هر یک فردی شاهد دل و آزاده کشور سلامتی، بخت و سعادت و فتح و کشایش آورد. جشن استقلالیت و صاحب دولتی و صاحب اختیاری مبارک باشد هموطنان عزیز.
با تاج و تخت و فرهنگ و هنر والا، تو را تاجیک میگویند. ز نامت صد هزاران جوهری نایاب میجویند. تو را رازی است در عالم که خلاق سخن باشی، طبیب دردهای خویشتن را خویشتن باشی. تو را رازی است در عالم که دولت آفرین باشی، بدین فرخندگی شایسته اوجی پرین باشی. مبارک بادت استقلال آیین سرافرازی، مبارک بادت آزادی بدین بزم و بدین شادی. بچم الهو برکه یابی، خاکگیری زر گردد، خدا به دولتت کنه. الهو سروری تاجوران زمان باشی. تو را مسئولیتی انجام کارهای بزرگی بر دوش است. در این جاده پرشیب و فراز خداوند نگهبانت باد.
وطن هست استقلال، خود را ساختن، منزل و مأوای خود آراستن، خویش را بشناختن، ملت خود را گرامی داشتن، با زبان آن سخن پرداختن، همچو سرور از سر صدق و صفا میهن خود را پرستش داشتن. تاجیکستان کشوری آزادی ما، سرزمینی خرم و آبادی ما، افتخار تاجیکان عالمی، هستی و بنیادی ما. پرچمت در کاخ ملت برفشان، زین پرافشان نیز وقت جاویدان، سرخ و ریز زد روان میکنم، دورنمایی تاجیکستان میکنم. رنگ سرخش شاید و مردانگیست، ارغوانی گونه‌ای فرزانگی، کاغذاری با و زهرها بود، کاغذاری با و زهرها بود، دل غربی مردمانی ما بود. آن سفیدی پاکی هوای ما، دوغ خیمنی فدای ما، صندلی سوگی امیدی ما صفا، ویزهی رنج آوری فردای ما. زین سفیدی رونق و شادی بود، صبحی استقلال و آزادی بود، پاکی روزگاری ما بجا میرفت، سعادت در رنگ آبادی بود. نازنین جشن دلارای وطن
پرچم زیبای وطن، حرفشان پرچم زیبای وطن. این همه بحث استقلال است، من برو تخت استقلال است. این همه بحث استقلال است، من برو تخت استقلال است. من برو تخت استقلال است. فطرت ملت ما اجدادیست، رو به علم و هنر و آبادیست. رو به علم و هنر و آبادیست. فطرت ملت ما اجدادیست، رو به علم و هنر و آبادیست. تاجیکستان وطنی با شرفان، کشوری وحدت و صلح و شادیست. کشوری وحدت و صلح و شادیست. این همه بحث استقلال است، من برو تخت استقلال است. این همه بحث استقلال است، من برو تخت استقلال است. من برو تخت استقلال است. مردمی با شرف و تاج بریم، از بد و نیکی جهان با خبره. از بد و نیکی جهان با خبره. مردمی با شرف و تاج بریم، از بد و نیکی جهان با خبره. سوی فردای درخشان حیات، در بر سرور خود ره سپریم. در بر سرور خود ره سپریم. این همه بحث استقلال است، من برو تخت استقلال است. این همه بحث استقلال است، من برو تخت استقلال است. من برو تخت استقلال است. این همه بحث استقلال است. ای وطن خیرمن آراستن ما پربار است، در دلی هر ذره خاکش برکت بسیار است. ای وطن خیرمن آراستن ما پربار است، در دلی هر ذره خاکش برکت بسیار است. مهربانی سخا و ثمر و رنجور، مهربانی سخا و ثمر و رنجور، زیرا دین بودنی رسم کهن در کار است. زیرا
عزیز هر گوشه این وطن شده باغ و چمن خوبی ما فراوان است عید تاجیکستان است این تنتنه و شادی با قلبی خروشان است جشنی خوشی استقلال این طالع نیکوفا در سال جوانان است در سال جوانان است جشنی خوشی استقلال این طالع نیکوفا در سال جوانان است در سال جوانان است وطن داده تو گلای امید از چمن داده تو باور بنما بس جهان افروشم عشق وطن عجب مرا داده تو اول دل با تو گفتنم واسه خبر ده شنفتنم واسه خبر ده شنفتنم واسه
پرچمش را تا ابد سازی نگهبانی.
هموطن، این زمان مسئولیت بر دوش ماست. طفل ارمانی استقلال تاجیک در برو آغوش ماست. بایدش با مهر و شفقت پروریدن، بایدش چون نور دیده حفظ کردن، آنچنان که کرده سرور بهر فردای من و تو، بهر فردای وطن. برغمی صد خزان سبزیده است، با امید و آرمان سبزیده است. پشت بام باشد زمانی خش را، همچو فرزندی زمان سبزیده است. زنده بادا نام نیکی پیشوا، خلق ما را سوی فردا رهنما. همدم و هم قسمت شادی و غم، در میان مرد
در باستانی ملک خش هستیم ما نسلی جوان رمزی بهارانیم ما یک عمر بر رحمی خزان از پیشوا آموختیم با صدق و با مهر و وفا بر کشور و بر خلق خویش کردن جوانی را فدا نسل جوانی ملتیم روح و روان ملتیم نسل جوانی ملتیم روح و روان ملتیم شورت فضای ملتیم با پیشوای ملتیم شورت فضای ملتیم با پیشوای ملتیم اختصاصم بر کار و ملک روشن میکنم. من طبیبم حفظ جانی خلقی میهن میکنم. راهسازم از دل کوه و کمر ره میبرم. با هواپیمای خود هر سوی عالم میپرم. من گیاه آگم بجویم گنج های کشورم. دهقانم تا نپاشم از برای کشورم. کارگر هستم ببین تو قدرتی بازوی من. من که معمارم شناس از روی شهرم روی من. پشت و پناهی ما وطن پشت و پناهش ماستیم سر پیش پایش مانده ایم در خدمتش برپاستیم ما را برای زندگی هر پیشه و کار بود یک پیشه اما مشترک ما را وطن داری بود نسل جوانی ملتیم روح و روانی ملتیم نسل جوانی ملتیم روح و روانی ملتیم شورت فضای ملتیم با پیشوای ملتیم شورت فضای ملتیم با پیشوای ملتیم دانش آموزم مرا باز است درهای جهان. شاعرم گویم سخن از عشق و از رازی نهان. دوستان ورزشگرم من نام برداری وطن. از کلم من دیده ای به خواب بیداری وطن. سروری مامو که ما را در جهان مشهور کرد. آبروی و اعتباری خلق را منظور کرد. پیشوای خیش را ما پیروی ارزنده مثل او در راه ارمانهای خود پاینده. ما راست در راه حیات این عزم و جهد و آرزو خاکی وطن را سر کنیم آبی وطن را آبرو از پیشوا آموختیم با صدق و با مهر و وفا بر کشور و بر خلق خویش کردن جوانی را فدا نسل جوانی ملتیم روح و روانی ملتیم نسل جوانی ملتیم
حکمت جهانی به آب حیات نباشد بیش زندگانی یا یا یاری منه یا یا یاری منه یا یا یاری منه یا یا یاری منه یاری منه یا یار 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 یاری منه آن خنده ای تو بنده شوم هم به تو عاشق و دل داده ای ارزنده شوم گلی جان بنازو آن خنده ای تو بنده شوم هم به تو عاشق و دل داده ای ارزنده شوم تو نمایی خنده و خنده های تو شوم مدام اسیر و بنده تو نمایی خنده با خنده هایت میکنی تاری دلم را کنده چشمات سیاه باشد چو ماه در دل نمانه درمان هرگاه تو را جانی شیرین اگر ببینم خندان با زمین روی پاکی تو بریزم از جان خندانه های بو سرا مثالی مردی دهان تو نمایی خنده و خنده های تو شوم مدام اسیر و بنده تو نمایی خنده با خنده هایت میکنی تاری دلم را کنده گلی جان بیا با چشمی من شدی کم نما توی در سما ای خوش نما از دل خورشیدی من اصلا مشب تو جدا در این دنیا نگارم تو را من دوست دارم با هر جایی که هستی سلامت باشی یارم در این دنیا نگارم تو را من دوست دارم با هر جایی که هستی سلامت باشی یارم خبرداری نداری منم در انتظاری خبرداری نداری منم در انتظاری در این دنیا نگارم تو را من دوست دارم و هر جایی که هستی سلامت باشی یارم در این دنیا نگارم تو را من دوست دارم و هر جایی که هستی سلامت باشی یارم خبرداری نداری منم در انتظاری خبرداری نداری منم در انتظاری یارکی غم زبانوز دل بری بنده نووز ما با زلفانی درازه شانه باشم یارکی غم زبانوز دل بری بنده نووز ما با زلفانی درازه شانه باشم
از راهی دراز آمدیم، یارکی غم زبانوس دلبری بنده نواز، ما با زلفانی درازه شانه باشم. یارکی غم زبانوس دلبری بنده نواز، ما با زلفانی درازه شانه باشم. چشم بیا وقتی سحر، با همان کورتای گلدوزی ببر، وای پنهانی بیا کس نبینه، که شوی از دل دیوانه خبر، که شوی از دل دیوانه خبر. یارکی غم زبانوس دلبری بنده نواز، ما با زلفانی درازه شانه باشم. یارکی غم زبانوس دلبری بنده نواز، ما با زلفانی درازه شانه باشم. های دالانی دراز پش روی افتابه، های چشمم بره هست شمع شقرقی آبه. انا گفتم بیروم گریه کنم در پیشکش، های در سایه تو تکیه زده در خوابه. گفتم که بیدارش کنم بدل خریدارش کنم، گفتم که بیدارش کنم بدل خریدارش کنم. تشنه دیدارش کنم یاری دل افکارش کنم، تشنه دیدارش کنم یاری دل افکارش کنم. های اندر دلکم دردی جدایی دارومه، های داد ای علمو درد و غم بسیارمه. های شب تا سحرای غم کاش بیدارمه، های در سایه تو بخوابی نازه یارمه. گفتم که بیدارش کنم بدل خریدارش کنم، گفتم که بیدارش کنم بدل خریدارش کنم. تشنه دیدارش کنم یاری دل افکارش کنم، تشنه دیدارش کنم یاری دل افکارش کنم، تشنه دیدارش کنم یاری دل افکارش کنم. دل به دل و جان به جان کی بشویم جور جان، جوره ای ابرو کمان جوره حکی مهربان. شیدم جور جان تشنه لب و خسته جان، تشنه شدم جور جان تشنه لب و خسته جان. در سری راهی دراز تشنه را تنها نمان، در سری راهی دراز تشنه را تنها نمان. دل به دل و جان به جان کی بشویم جور جان، جوره ای ابرو کمان جوره حکی مهربان. خوش است جان بری جانان خوش است، گل بر دامان خوش است جان بری جانان خوش است. سرسری دشت و دمن نم نمی باران خوش است، سرسری دشت و دمن نم نمی باران خوش است.
و جگر باز آمد. ناز کن و ناز ناز باز بیا باز باز از دلی پر دردی من راز شنو راز راز. ناز کن و ناز ناز باز بیا باز باز از دلی پر دردی من راز شنو راز راز. آمدی دامن کشان عطری رو خد گل فشان ناوکی میگدان چرا دل را گرفتن میشان. ناز کن و ناز ناز باز بیا باز باز از دلی پر دردی من راز شنو راز راز. نازو ادایت شیرین حرف و صدایت شیرین نازو ادایت شیرین حرف و صدایت شیرین لالی لبانت شکر سر تا به پایت شیرین. ناز کن و ناز ناز باز بیا باز باز از دلی پر دردی من راز شنو راز راز. از دلی پر دردی من راز شنو راز راز. آتشی چشمی تو دل افروخته است آتشی عشقی تو دلم سوخته است. چهار طرف را همه آتش زند آنکی به تو دلبری آموخته است. سرک سرک غمزه کن و خوشگیرام سروی پری چهره به ما شده ایرام سروی پری چهره به پیشم نشین دلبری شیرین لب شیرین کلام. سرک سرک غمزه کن و خوشگیرام سروی پری چهره به ما شده ایرام. یاری سومن چهره ساسانسیش نامه پرمیر به نامم نویش گفتمش از شوق من اندر جواب یک دمی با تو بودنم چون بیش. سرک سرک غمزه کن و خوشگیرام سروی پری چهره به ما شده ایرام سروی پری چهره به پیشم نشین دلبری شیرین لب شیرین کلام. سرک سرک غمزه کن و خوشگیرام سروی پری چهره به ما شده ایرام. عمر ببرم باش جان رو جگرم باش با قلبی پر از مهر تو هم سفرم باش. عمر ببرم باش جان رو جگرم باش با قلبی پر از مهر تو هم سفرم باش. غم سوخت سراسر از برقی نگاهت شد بختی سفیدم دو چشم سیاهت شد بختی سفیدم دو چشم سیاهت. جان و جگرم باش با قلبی پر از مهر تو هم سفرم باش. ای نوری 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 من جوانان جمهوری من ای جانی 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 من دادم جوانم شعر و ترانه من به سرایم دختری جوانم رقص و بازی در صحنه می آرم خورسا یا جوان یا پیرانی بارون دیده با دید کوشات میخندم چی در کار نالیدن جوانی نیست در سینوسا جوانی نیست در سینوسا جوانی میمونه در خواب جوانی میمونه در خواب جوانی یعنی که انسان یعنی که انسان میمونه در فکر تگه بیا بیشم همراهم بیا بیشم همراهم بیا بیشم همراهم وطن با هم میکنه مباد وطن با هم میکنه مباد وطن با هم میکنه مباد چون که ما داریم عمرانی جوانان کشور جوانان کشور جوانان کشور بخوام خوش گیرم علما سلفی کده پرتون در اینستاگرام تو که
ҳама марафама ки накунан фикри вақт таъқиб гардондана торонанда тақдирот ки баданат гаптагира нерӯи ҷавонӣ ва қувваи ақли пира истифодаи пурсамар таври хоҳиши дилм дар ҷодаи варзиш ҳам дар ҷодаи илм мо мехоҳем пешрафту рушди восубот парчами кишвара бардошта ба осмон ки дори бада ту аз фикрат осмон аз пирони ин диёр мо мекре талабот дуо мерасем ба қадри сулҳ ва ин неъмати бебаҳо дар фазои ин ватан қадам мемонем бепарво яъне озодона фаъолият тарафи сун шӯри ҷавонӣ доимо бо табассум ای در زمین ما را قمر ای نیمه شب ما را سحر ای در خطر ما را سپر ای ابر شب در باری من ای نوری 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 من جوانان جمهوری من ای جونی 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 من توجیکستانی من جوانی با خدا را سرود و ترانه ما جوانیم جوانی این ملکه این نسل جهانی جوابگو به استاندارد جهانی این شوری جوانی است جوانان کشور جوانان کشور جوانان کشور جوانان کشور جوانان کشور دختر تاجی چه خوشنمایی در عالم حسن گنج نهانی در عالم جان روی روانی چه خوشنمایی ای نازنی ناز که ای نازنی ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنی ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنی ناز که ای ناز که ای ناز گل ناز که ای ناز که ای ناز گل ناز که خوشخد و ابرو کمان ای بت باریک میان یار زرفشانی لال و لبانت شکر یارک دلجوی من دخترکی ساری دل بر شیرین من بیا با پهلوی من یارکی خطلانی بیا بشین در برم ای گل ماروی من لال بدخشان ناز که ای ناز که ای نازنی ناز که ای ناز که ای نازنی ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنی ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنی ناز که ای ناز که ای ناز گل ناز که ای ناز که ای ناز گل ناز که دختر غرمی و دیده گرمی دختر سغدی چه مهربانی دختر مشجا دختر عینی دختر درواز دختر ونجی زبی جهانی
شب تا سحر کشتی داری شب نمن ای سری شب تا سحر کشتی داری شب نمن سری کوه دمن آه چی شمالای ای گپا کاشین دلم سخ ملالای سری کوه دمن آه چی شمالای ای گپا کاشین دلم سخ ملالای
نزنم زلفی پریشانی ها، سیکه زنم در تگی دانانی ها، صفحه شبم بر سر و سامانی ها، کاشکی شبم یک شب مهمانی ها. یاری دری نه کجا می روی، رشکی آیی نه کجا می روی، بلبی آب کجا می روی، شبی مختاب کجا می روی. رشکی آیی نه کجا می روی، بلبی آب کجا می روی، شبی مختاب کجا می روی. یاری دری نه کجا می روی، رشکی آیی نه کجا می روی، بلبی آب کجا می روی، شبی مختاب کجا می روی. ستونی کشوری ما، همیشه در لبی ما یک دعا هست که باشی سایبان بر سری ما. همیشه در لبی ما یک دعا هست که باشی سایبان بر سری ما. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست دارم، تو را چون تاجیکستان دوست دارم. زیغ ما را ایاها می رهاندی، زیدا می فند و بدنا می رهاندی، وطن را نستی تهدید می کرد، تو میلاد را زینا کامی رهاندی، وطن را نستی تهدید می کرد، تو میلاد را زینا کامی رهاندی. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست دارم، تو را چون تاجیکستان دوست دارم. میاری آرومان کردی وطن را، بهاری جاویدان کردی وطن را، بهاری جاویدان کردی وطن را. جهان یک گوشه ما را نمیگفت، تو مشهوری جهان کردی وطن را، تو مشهوری جهان کردی وطن را. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست داریم، تو را چون تاجیکستان دوست داریم. تو را ما از دل و جان دوست داریم، تو
تاجیکستان دوست داره. پیشوا بر اسب زرین یال شو، دولتی ما صاحبی اقبال شو. با پرچم آزادی از کاوه آهنگر در منبر دنیای از بام جهان منبر در منبر دنیای از بام جهان منبر از تیغه نورستان صد تیغ دودن داره از تخته هر سنگش یک تختی عجم داره از تیغه نورستان صد تیغ دودن داره از تخته هر سنگش یک تختی عجم داره مانا بدری سالار امامت رحمان است ماهن کلاه در سر از لحظه ایران است ماهن کلاه در سر از لحظه ایران است ماهن کلاهش در سر ماهن کلاهی سرباز تاجی سری مردم با این مردی صناعت ساز ماهن کلاهش در سر ماهن کلاهی سرباز تاجی سری مردم با این مردی صناعت ساز در بستان رامان را یک شاه ستون کردیم با زنجیر ناقل‌ها یک خلقی بتون کردیم با زنجیر ناقل‌ها یک خلقی بتون کردیم هرگز به زبردستان تاجیک نشود تسلیم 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 مانا بدری سالار امامت رحمان است ماهن کلاه در سر از لحظه ایران است ماهن کلاه در سر از لحظه ایران است ماهن کلاهش در سر ماهن کلاهی سرباز تاجی سری مردم با این مردی صناعت ساز ماهن کلاهش در سر ماهن کلاهی سرباز تاجی سری مردم با این مردی صناعت ساز مانا بدری سالار امامت رحمان است مانا بدری سالار امامت رحمان است حاضرین محترم جوانان عزیز و مهربان و همه اشتراک کنندگان راهبر بدهی همه صنعتکاران و مخصوصا جوانان که در این چهارمبینی فرهنگی بخشیده به 26مین سالگرد استقلالیت دولتی فعالانه اشتراک کردین یک جهان تشکر و منتداری بیان میکنم.
من از رفت برنامه احساس کردم که از بس که سال جوان ها است، اکثریت استعدادهای جوان، استعدادهای نو، شعر، موسیقی های نو، شعرهای نو به افتخار جشن استقلالیت ایجاد شدند. به صنعتکاران، بسته‌کاران، به همه اشتراک کنندگان، دانشجویان یک جهان منتداری و صمیمی خود را بیان میکنم. اصلا برابریت نوگانی ها هست. رابریت شهر دوشنبه پایتخت مملکت، جوانان، شهروندان پایتخت باز هم زحمت کشیم، پایتختمان باز هم آبادتر گردانیم، زیبا کنیم و بینین این میدان را، زیباگیش را. انا همین است تاریخ تمدن باستانی ملت تاجیک. چقدر سر و لباس های زیبا داریم. آفرین، آفرین. به نهایت بهای بلند، اعلا، احسن. که جوانان محترم در علم آموختن، کسب آموختن، باز هم از این دفعاتر باشید. بار دیگر از صمیم قلب همه شما را به شرافت جشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، کل مردم تاجیکستان را تبریک و تهنیت میگویم. از خدای متعال آرزوی آن را دارم که هر شب و روزی ملت تاجیک، خلق تاجیک چون همین روز خوش و خرسند گذرد. جاویدان باد استقلالیت، جاویدان باد تاجیکستانی آزاد و صاحب استقلال، جاویدان باد جوانی و جوانان تاجیکستان. احسن. این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به اهل هنر اهدا می گردد.